بریم دیگه نیم تا شب چند نفر تو نوبتن. رضا جونم ببند درم. نمیخوام تو بیای. از اینجا به بعدش رو میخوام خودم تنهایی برم. یعنی چی؟ یعنی همینی که گفتم. اون میله رو بده به من. پیاده که شدم دور بزن برگرد. هر اتفاقی هم افتاد بر نمیگردی. خودت هم میدونی جوف ما قلم کنی سینه خیز میام دنبالت. از دلم خوش بشه مردونگیم به دردی میخوره. مردونگیت خیلی وقت ثابت شده، ولی میخوام تنها باشم. خب تیکه بارم میکنی مشتی؟ من که کاری برات نکردم. همه این سالا منتظر بودم بیای بیرون تا هرچی تو مصیبت و بدبختی هوامو داشتی تو شادیات جبران کنم. نشد دیگه. ببرم تو آتیش که چی بشه رضا. نمیخوام یه جنازه دیگه بمونه رو دستم. سایل معصوم بود، زوری نداشت بچه. اما من رضا پروانه از بچگی لای همه حیوونا بزرگ شدم. من خاک باتم نیستم وانه، اما اینقدر جیگر دارم که نظرم جنازم میفته رو گلت. رضا به من میگی نیو دمشو بگم.